با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که هر جا هستین شاد و تندرست باشید و در این ایام بهاری با ورزش و تندرستی بتونید زندگی خوب و شادمانی را داشته باشید. میخوام یک تشکری بکنم از همه عزیزانی که در طی خرداد ماه در کارزار 10,000 قدم در روز شرکت کردند. واقعا این یک ماه تجربیات خیلی خوبی را به دست آوردیم. هزاران نفر در سراسر دنیا، از ایران تا کشورهای اروپایی تا آمریکا تا کشورهای خلیج فارس، همه جا واقعا پیام ها و ویدیوهای زیباشون میرسید و نشون میداد که چقدر مردم ما علاقمند هستن به اینجور فعالیت ها و چقدر اگه شرایط فراهم بشه و یک هماهنگی و مدیریتی بشه میشه به راحتی مردم رو با ورزش های ساده ولی مؤثر و همچنین کم هزینه به سلامتیشون اهمیت داد. همه عزیزانی که در این چالش بزرگ شرکت کردند و در طی یک ماه بیشتر از 300,000 قدم پیاده روی کردن، تشکر و تبریک بگم و امیدوارم شما عزیزانی هم که از دست دادین حتما در آینده به این پیاده روی بپیوندید. بیشتر از همه دوست دارم از 10 نفر از اساتید و همراهان عزیز این کارزار که در مدیریت و در واقع هماهنگی های پشت صحنه همکاری داشتن تشکر بکنم، برای اینکه این برنامه متنوع تر بشه و از زبان سایر عزیزانم یه سری پیام های را بشنوید. در این برنامه 2 تا از همراهان عزیز کارزار 10,000 قدم در روز رو دعوت کردم که یکشون خانم طیبه مهربانی هستن که قبلا در خدمتشون بودیم در یه برنامه زنگ سلامت، و نفر بعدی هم خانم دکتر گلاله توکلی هستن که ضمن خوش آمد به شما هر دو عزیز. امیدوارم که همیشه همچنان با انرژی و با همت به این پیاده‌رویتون ادامه بدید. خب خانم مهربانی، شما در اول یک خلاصه در رابطه با این تجربیات یک ماهتون بفرمایید. البته شما 20 سال روزی صدها هزار قدم پیاده روی میکنید و این 10,000 تا برای شما یک دستگرمی بود. واقعا 10,000 تا انرژی میبره، زمان میبره و همت میخواد واقعا تموم بکنید. بفرمایید لطفاً. خب منم خواستم سلام و درود به خدمت شما عرض بکنم آقای دکتر عزیز و خانم دکتر عزیز. خیلی ممنون که شما این کارزار را به راه انداختین. واقعا میتونم بگم یکی از کارهای بسیار مهمی بود که من در این ماه با شماها همراه شماها انجام دادم. شخصا به کار جمعی من خیلی عقیده دارم و این کار جمعی که شما به راه انداختین یک نوع چی میگن یه راه مثبت بود برای من. درسته همونطور که گفتیم من روزانه خیلی پیاده روی میکنم، دلیلش به خاطر کارم هستش، ولی خب این ماه برای من یه تجربه بسیار بسیار گرانبهایی بود از این نظر که همبستگی بزرگی بود بین هموطنان عزیزمون، چه خارج از کشور چه داخل کشور. این کار مثبت برای من بسیار بسیار ارجمند بود. خیلی متشکرم خانم مهربانی، واقعا حضور شما و همراهی شما خیلی باعث افتخار بود. خانم دکتر توکلی، خیلی ممنون از حضور شما و تشکر از توصیه ها و همراهی های مفید و خوب شما در طی روزهای این کارزار. شما هم یک مقدمه رو بفرمایید. من هم در درجه اول سلام عرض می کنم خدمت جناب عالی، خدمت خانم مهربانی عزیز که واقعا یکی از اعضای بسیار فعال این کمپین بودن و سپاسگزاری می کنم آقای دکتر از جناب عالی که همچین حرکتی رو شروع کردید و باعث شدید که ما هم به فکر بیفتیم در منطقه‌ای که زندگی می کنیم برای ارتقای سلامتی، برای واقعا تفکر کار جمعی، کار گروهی و ایجاد اتحاد بین بخصوص هموطنانمون. ما همین حرکت رو شروع بکنیم. من هم اینجا در جایی که زندگی می کنم گروهی تشکیل دادم و ما هم این فعالیت ها رو اینجا با هماهنگی انجام دادیم و به واسطه اینکه به هر حال اکثر دوستان کار میکنن در طی روز مشغول هستن، ما سعی کردیم که روزهایی که تعطیل نیست به صورت انفرادی این کار رو انجام بدن و در انتهای هفته، در آخر هفته، در ویکند یک روز رو اختصاص دادیم و اون روز رو به صورت گروهی پیاده روی میکنیم که بسیار مؤثر بود و برای من
تجربه بسیار عالی بود. همینطور برای کسایی که با هم واقعا این پیاده روی رو به صورت گروهی انجام میدیم که در مورد اینم به هر حال صحبتایی دارم که به هر حال در خلال صحبت‌ها مطرح میکنم که چه دستاوردهایی بوده و چقدر من استفاده کردم از این قضیه. خیلی متشکرم. همونجوری که هممون دیدیم در بین مردم کشور ما خانم‌های عزیز متاسفانه از 1001 مشکل رنج بیشتری میبرن نسبت به آقایون و عدم داشتن شرایط کافی برای ورزش در فضاهای عمومی و در باشگاه‌ها به خاطر مسئله واقعا شرم‌آور حجاب خودش یکی از دلایلی شده که خانم‌های ما نتونن ورزش کافی داشته باشن و به همون خاطرم متاسفانه دچار مشکلات و ناراحتی زیاد میشوند. تجربی که شما در طی این 1 ماه داشتیم با خانم‌ها رفتیم پیاده روی واقعا نشون داده شد که این 1 ماه به نظر من میتونه آدم با حتی کمترین امکانات، کمترین مدیریت یک گروه 1000 نفره، 10,000 نفره در شهرهای مختلف، 5 نفره، 10 نفره، هر چقدر که بتونیم کنار هم جمع بشیم و مخصوصا از اونجا که در انقلاب زن زندگی آزادی هستیم و دنبال آزادی و رسیدن به حق حقوق خانم‌های عزیز هستیم، به نظر شما آیا با همچین راهکارهایی میشه خانم‌های ایرانی و زنان ایران را به سلامتی بیشتری رساند؟ اولا من یه اشاره‌ای داشته باشم که ماده 25 اعلامیه جهانی حقوق بشر به صراحت راجع به حق سلامت صحبت میکنه و سلامت رو از ابعاد مختلف با جزئیات حق هر انسانی در هر شرایطی در هر جای دنیا فارغ از هر گونه عواملی که ماها رو از هم جدا بکنه. یعنی هر انسانی از بعد به تولد حق سلامت داره. این یک. و دوما در به قولی برنامه و اهداف سازمان ملل متحد، اهداف برای توسعه پایدار، به صراحت راجع به برابری زنان و مردان صحبت شده و برابری برای به خصوص برای زنان با از لحاظ آموزش، سلامت، حتی پست‌های فعالیت‌های اجتماعی همه گونه. اما در کشور ما خب به هر حال بنا به دلایلی که همه میدونیم و خیلی بحث شده، متاسفانه این محرومیت‌ها و درجه 2 بودن زنها وجود داره و این واقعاً باعث شده که علی‌رغم تمام اون فضاهای محدود، زنهای ما خودشون به فکر باشن که به فکر سلامتیشون باشن و برنامه‌هایی رو داشته باشن. اما متاسفانه خب اونطوری که بایستی که حمایت بشه از جانب سیستم حمایت نمیشه و خود مردم دارن ابتکار عمل به خرج میدن، چون هدف اینه که برقراری ارتباط سالم و به هر حال اون کامیونیکیشن مؤثر، اون ارتباطات مؤثر بین انسان‌ها، روابط بین انسانی ایجاد بشه، از هم یاد بگیریم، گوش بکنیم به حرف‌های همدیگه. و این در واقع من اتفاقا در این جلسه گذشته، یک شنبه گذشته که ما این پیاده روی رو داشتیم با هم، بهشون گفتم دوستان قبول میکنید که این یک نوع در واقع گروه درمانی هم هست برای همه ما، چون بین ما به هر حال تخصصهای مختلف، آدمایی از طیف‌های مختلف هستن و این خیلی مؤثر بود. یعنی همه بدون استثنا میگفتن ما روزهایی که برمیگردیم حالمون بهتره و این خیلی موثره. و یه نکته دیگه که برای من بسیار جالب بود، در جریان این پیاده روی‌های گروهی من یک دفعه متوجه شدم که ما داریم چند نفر آدم از 3 نسل با هم پیاده روی میکنیم. یکی از مشکلات امروزه دنیا پیوند بین نسل هاست. نسل حاضر با نسل گذشته و نسل بعد خودش خیلی مشکل داره از لحاظ برقراری ارتباط و تنش‌هایی وجود داره. و من دیدم چقدر جالب بود، ما 3 نسل داریم با هم راه میریم و فرصت مناسبی که حرفای همو بشنویم و تنش‌ها کاهش پیدا بکنه. این هدفیه که همه ماها بایستی با اطرافیان خودمون انجام بدیم تا بتونیم به این آگاهی برسیم و مردم بعضی وقتا منتظر جرقه هستن. به راحتی میشه با 2 تا جمله، 2 تا توصیه خوب، البته اصولی و مخصوصا برای همچین روش تندرستی مثل پیاده روی مردم رو با خود همراه بکنیم. یه نکته دیگه هم که خیلی جالب بود، شما در کنار استفاده هشتگ کارزار 10,000 قدم که در طی این ماه همه استفاده می‌کردیم در سوشال میدیا و غیره، شما از هشتگ انسان سالم محور توسعه پایدار هم استفاده کردیم و اینو جا انداختیم که
واقعا خیلی مفاهیم توش داره و خیلی نکات مثبت توش داره که شما در برنامه قبلی هم بهش اشاره کردید. خانم مهربانی، تجارب شما خیلی زیاد داریم، ولی در همین یک ماه هم من دیدم حتی از کوههای در طرف مجارستان بود، کجا بود، مرز آلمان و یه جاهایی رفتین آدم تصاویرش که نگاه میکرد فقط لذت میبرد. دیگه به سایر نکات هم شما بپردازید برای بینندگان عزیز. بله، همینطور که خانم دکترم اشاره کردن، واقعا پیاده روی برای سلامتی انسان بسیار بسیار مفید است. یکی از دلایلی که من همیشه سعی میکنم به پیاده روی های خودم دقت بکنم و اهمیت خاصی بدم همین مسئله سلامتی هستش. همینطور که خانم دکترم اشاره کردن، پیاده روی های جمعی بسیار بسیار مثبت است. یعنی من همینجا به هموطنان خودمون هم دوباره اشاره میکنم، تایید میکنم که حتما به خاطر اینکه تشویق بشن هر روز بتونن به این کار ادامه بدن، حتما به صورت گروهی این کار رو انجام بدن، چون این ارتباطات گروهی هم انسانها را به هم وصل میکنه، هم همدیگر را تشویق میکنه که به این کار ادامه بدن. بله، همینطور که گفتین، من به طبق پیاده روی های خودم که داشتم به جاهای دورتر هم رفتم برای پیاده روی. البته به خاطر مرخصیام بود که راه های دور رو میرم، معمولا خب همیشه امکان پذیر نیست دادم جاهای دور بره، ولی به خاطر این مرخصی هم آره درسته من نزدیک مرز آلمان و چکسلواکی رفته بودم، چون اونجا کوهستان‌های صخره‌ای داره. من عاشق کوه هستم چون که بچه کوه هستم، به خاطر همین هر جا کوه باشه من خودم اونجا میرم که به پیاده روی ادامه بدم. شما بیشترین پیاده روی که داشتین چقدر بوده خانم مهربانی تا حالا؟ بیشترینش 50 کیلومتر بود. یه بار رفتم، بعد فرداش متوجه شدم که برای وجود من با این وزن و سلامتی که خودم دارم زیادی هست، نباید این کارو بکنم، چون بدن من به من میگه تا چه حد باید این کارو ادامه بدم، ولی تا 30 کیلومتر رو راحت میتونم ادامه بدم و هیچ مشکلی هم ندارم. اتفاقا بدنم ترستر میشه، سالمتر میشه، حرکتم بیشتر میشه، ولی خب تمام سعیمو میکنم که بیشتر از 15 کیلومتر نرم، ولی به خاطر کاری که خودم دارم 10 کیلومتر رو در روز همیشه دارم. یعنی چه بخوام چه نخوام باید این 10 کیلومتر انجام بدم، یعنی جزء بایدهای من هست، چون جزء کار من هستش. به خاطر همین خب این کارا خیلی از مردم میگن ما وقت نداریم، فرصت نمیشه. این 10 کیلومتر شما چجوری تو برنامه کارم میکنید روزی 7-8 ساعت؟ تازه با دوچرخه هم من یادم سری پیش گفتیم میرسه این 10,000 قدم رو چجوری در طی برنامه روزیتون میگنجونید شما؟ ببین، ما اول صحبتامون به این اشاره کردیم که سلامتی یکی از هدفهای اصلی ما هستش. یعنی من به عنوان یک انسان اگر خودم رو دوست داشته باشم، سلامتی خودم رو دوست داشته باشم، حتما براش وقت میذارم. همونطور که غذا خوردن رو دوست دارم براش وقت میذارم، درس خوندن رو دوست دارم براش وقت میذارم. سلامتی هم یکی از همین راهه. برای من پیاده روی دیگه جزء کار من شده. به خودم میگم اگه میخوام سالم بمونم باید برای خودم وقت پیدا بکنم. من وقتی سر کارم هستم هیچ وقت نمیشینم، برای هر کار کوچیک بلند میشم راه میرم. این جزء راه رفتن من هست. وقتی تو حیاط مدرسه هستم بچه‌ها بازی میکنن، نمیرم یه گوشه بشینم، همینجور دور حیاط مدرسه برای خودم راه میرم، هم بچه‌ها رو زیر نظر دارم، هم برای سلامتی خودم دارم قدم برمیدارم. وقتی میخوام خرید برم امکان نداره سوار اتوبوس بشم، حتما باید پیاده برم کار خریدامو انجام بدم، یا کار دکتری دارم پیاده باید انجام بدم. سر کارم هم از خونم تا سر کارم قبلا اشاره کردم رفت و برگشتم حدود 20 کیلومتره و من فقط سالی یک بار سوار اتوبوس میشم، اونم اگر زمین یخی باشه، بقیه رو با دوچرخه میرم. این تجربه یک ماه نشون داد این بود که هممون تونستیم چند نفر از خانواده و دوستا و آشناها رو با خودمون همراه بکنیم. خانم دکتر توکلی، خب همینجوری که میدونیم حکومت ما و مسئولین بیمغز ما متاسفانه به فکر سلامتی مردم اصلا نیستن. شما به عنوان یکی از اساتید رشته سلامت چه توصیه هایی به مردم داریم برای اینکه مردم بتونن این کمبود مسئولیت پذیری حکومت رو برای سلامتی خودشون جبران بکنن با ایده های خیلی ساده و راهکارهای جزئی؟ بله، سوال جالبی آقای دکتر. اینجا نقش متخصصین علوم سلامت بسیار مهمه.
که اینها بیان از طریق انتشار آگاهی. ببینید برای انجام این کار مثلا ما توی برنامه‌ریزی‌های بهداشت و درمان میگیم باید تمام بخش‌های توسعه باید با هم همکاری کنن، اما متاسفانه ما می‌بینیم این خلأ رو در کشورمون داریم. بنابراین بایستی که NGO ها، مردم، متخصصین، کسانی که اطلاعات دقیق علمی دارن بیان، الان که سوشال مدیا واقعا نقش بسیار مؤثری داره، بیان این دانش رو در مورد اهمیت سلامت انتشار بدن. وقتی که به هر حال توی مدل‌های تغییر رفتار مدل‌های مختلفی وجود داره، یکی از این مدل‌ها میگه که ما اول باید نالج افراد رو ببریم بالا، دانششون، که اینا به گوششون بخوره، تحریک بشن، تکرار بشه، بعد در گذر زمان با تکرار اون این تبدیل به تغییر نگرش افراد بشه. تغییر نگرش زمانی تبدیل به تغییر رفتار عملی میشه که مرتباً تکرار بشه و به عمل در بیاد. به هر حال از لحاظ علمی حداقل ما 30 روز احتیاج داریم که یک کار رو به صورت مداوم پیوسته انجام بدیم که به قولی شیارهای مغزیمون تغییر پیدا بکنه، یعنی الگوی رفتاری غلط تبدیل به الگوی رفتاری درست بشه. و این تنها راهیه که ما میتونیم انجام بدیم و حمایت بشه از مراکز خصوصی که برای ورزش بانوان، آقایون، همه فرق نمیکنه، چون واقعا همه باید سالم باشن. چون من همیشه واقعا توی صحبتام میگم انسان سالم محور توسعه پایداره. ببینید انسانی که سالم باشه خوشفکرتره، ایده های بهتری داره، خلاقتره، پر انرژی تره و به قولی میگن پروداکتیو تره، مولد تره. چون این انسان هایی در جامعه میتونن نقش آفرینی بکنن از هر لحاظ، در هر زمینه‌ای که تخصص دارن، در هر مهارتی که هستن. بنابراین ما بایستی که از طریق این شیوه های آموزشی، متاسفانه میگم در جامعه کشور ما خب این امکان خیلی وجود نداره، وگرنه بایستی که صدا و سیما نقش اصلی رو داشته باشه، دانشگاه ها، مراکز آموزشی، قانون پشت سرش باشه که حمایت بکنه، حتی از لحاظ به هر حال شهرداری ها، همه اینها بایستی که با هم با یک مدیریت درست هماهنگ باشن، برنامه‌های آموزشی، تبلیغاتی، تا اینی که در جامعه جا بیفته. به هر حال از لحاظ علمی میدونیم که هر تغییر رفتاری برای اینی که در جامعه نهادینه بشه گاهن حتی یک نسل طول میکشه. بنابراین باید روی قضایا برنامه‌ریزی‌های مفصل و طولانی داشته باشیم. خیلی ممنون خانم دکتر، واقعا به نکات خوبی اشاره کردین. نکته‌ای که میخواستم اشاره بکنم، خب در زمانی که مسئولین ما به یه سری از مسائل اهمیت نمیدن، من جمله همین سلامتی، این خود مردم ما هستن که بایستی به طور انفرادی و گروهی بیان یک همچی گام‌هایی بردارن. به طور مثال همین کارزار 10,000 قدم در روز که انجام شد خودش نشونه خیلی مثبتی از یک گام خیلی بزرگی بود که بدون نیاز به هیچ سرمایه و هیچ افراد و تشکیلات زیادی تونستیم هزاران نفر رو به پیاده‌روی روی بیارن. امیدوارم که مردم ما هم پیش قدم بشن. و خانم مهربانی، شما تجارب خوبی در این مورد دارین، گروهی و با سالها پیاده‌روی. به نظر شما مردم مایی که به سلامتیشون اولویت نمیدن، در جایی که حکومت هم به فکر سلامتی اونا نیست، چه توصیه‌ای به مردم دارین که این سلامتی وقتی از دست رفت دیگه بر نمیگرده، چجوری اینو مثل شما مدیریت بکنیم؟ والله اینطور که خود شما میگیم، حکومت اصلا از خداشه که مردم ما مریض بشه، اصلا از خونم بیرون نیاد. منتها این ما هستیم که باید به خاطر مبارزه با همین حکومت که میخواد ما را مریض بکنه، باید دست به دست هم بدیم که خودمون رو سالم نگه داریم. من خودم داشتم فکر میکردم همین گروه چند نفری که شما راه انداختین تو این کارزار، حتی اگر هر کدوم از ما که در ایران زندگی میکنیم، هر کدوم ما توی خانواده خودمون یک گروهی درست بکنیم که در خانواده خودمون شروع بکنیم به قدم زدن، به پیاده روی رفتن. همین خانواده همینطور مثل زنجیر و هم دیگه
پیوسته بشن، همینجور همسایه ها با هم، دوست آشناها با هم همین کار را ادامه بدن. متاسفانه فرهنگ اینا نداریم توی ایران. میدونی خانمای ما خیلی وقت میذارن برای تولد گرفتن، عروسی گرفتن، نمیدونم از اینجور چیز. البته من نمیگم نکنن، حتما بکنن، این کارم بکنن، ولی سلامتی که مهمترین بخش زندگی ما هست باید ما بهش اهمیت بدیم، باید این کارا رو انجام بدیم که سالم بمونیم، هم علیه حکومت بتونیم مبارزه بکنیم، همین که خودمون رو سالم نگه داریم. به نظر من تنها راهش اینه که هر کس، واقعا هر کی به این امید که من بتونم یه گروه 5 نفره 6 نفره درست بکنم، این کارا حتما ادامه بده. امیدوارم که بکنم. ما بایستی به جای برسیم که احساس مسئولیت کنیم در قبال سلامتی لااقل فامیل های نزدیکمون. خانم دکتر، ما در پایان در یکی دو جمله اگه نکته‌ای هست بفرمایید بشنویم از شما. بله، خیلی ممنونم از فرصتی که به من دادید. من واقعا از همینجا دوست دارم تمامی کسانی رو که الان لااقل تو همین گروهی که به ماها پیوستن، من اینجا الان توی جایی که هستم ما 40 نفر شدیم، امروز 40 نفر شدیم و به هر حال در اون گروه اصلی هم که تعداد خیلی زیاده و واقعا هم در ارتباط با همین کارزار به هر حال استوری های گذاشتم، پست های گذاشتم، دیدم که دوستان از شهرستان های بسیار کوچیک ایران، خیلی ها فکر کرده بودن من ایرانم، گفته بودن کجایید ما هم به شما بپیوندیم و واقعا ولی ما همه اینا رو به هر حال هدایت کردیم، بهشون گفتیم هر کسی از هر جایی که میتونه بیاد وارد این کانال‌های تلگرامی بشه. ما اینجا راهنمودهایی داریم، شما راهنمایی میکنیم، هماهنگی میکنیم، شما از هر جایی که هستید میتونید این کار رو انجام بدید. این برای من بسیار مایه خوشبختیه و دستاوردی که بوده. من در گروهی که اینجا هستیم دوستان بسیار علاقه‌مندن و ما بعد این کارزار 1 ماهه کارمون رو ادامه میدیم و میخوام یه پیام دیگه بدم که هیچ بهانه‌ای هم قابل قبول نیست. همه میگن دبی خیلی گرمه، ولی هنوز ما در دبی همین یک شنبه‌ای که گذشت ما کنار دریا رفتیم پیاده روی کردیم و اتفاقا خیلی هم خوب بود و هیچ مشکلی هم نیست. یعنی به نظر من بهانه نباید آورد. دوستان هر جایی که هستن میتونن این کار رو انجام بدن برای سلامتی، برای اینی که ما برای آینده ایران به انسان‌های سالم احتیاج داریم، انسان‌های سالمی که کشور رو بسازن و از این بلا نجات بدن. درود بر شما، خیلی متشکرم از تمام نکات خوبتون. خانم مهربانی، شما هم اگه یکی دو جمله در پایان دارین برای بینندگان بفرمایید. من برای بینندگان آرزوی سلامتی میکنم و ازشون میخوام که واقعا به این مسئله توجه بکنن، این کارزار را همینطور خصوصی برای خودشون تو خونه های خودشون، محله های خودشون، خیابون های خودشون حتما ادامه بدن، چون که برای سلامتی خودشون این کار را انجام میدن، نه برای ما. منم در این 1 ماهی که همراه این هموطنان عزیزم به پیاده روی رفتم، به خدا با عشق بسیار بسیار زیادی میرفتم، چون میدونستم که در همین روز در یکی از گوشه های مملکت خودم کسایی هستن که این کار ادامه میدن و این عشق عجیبی به من میداد، یه نوری عجیبی به من میداد. به خاطر همین ازشون خواهش میکنم حتما این کارا ادامه بدن. خیلی متشکرم از هر دوی شما عزیزان و شما بینندگانی که این برنامه رو توجه کردین. فرصت ما به پایان رسیده. تنها آرزو و خواهشی که دارم اینه که شما عزیزان به سلامتیتون اهمیت بدین، چرا که وقتی آدم بیمار شد خیلی وقتا نمیشه اون بیماری‌ها رو خوب کرد و متاسفانه بعضی وقتا هم قیمت جان خیلی از ماها تموم میشه. پس تا دیر نشده ورزش و پیاده روی رو شروع بکنید. با امید کارزار 10,000 قدم در روز در سال آینده با آرزوی سلامتی و شعار زن زندگی آزادی این برنامه را در اینجا به اتفاق خانم طیبه مهربانی و خانم دکتر گلاله توکلی به پایان میرسونیم. تا هفته بعد و برنامه بعد شب و روز خوش. خدا نگهدار.